حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ مبارک راوی حدیث آقا و مولا علیہ الصلوات والتسلیمات مبارک میں فرمایا یہ نقطہ عجیب رایات بگیره چون وقت است اگر تکرار بسیار شد وقت کم است. این نقطه بسیار عجیب است و مجرب است، جماعه محدثین در کتبشان نقل کرده. در شب عرفه شریف حبیب خدا چی میگوید؟ کسی که 1000 مرتبه این دعا را بخواند، هر چیزی که از الله رب العزت بخواهد الله رب العزت برایش عطا میکند، مگر شیئی که گناه باشد نخواهد و شیئی که قطیعه رحم باشد. و چی است که با برادر خود قطع بکند یا با اقوام خود قطع بکند غیر شرعی. این دو دعایش خداوند قبول نمیکند. دیگه هر دعایی که بکند 1000 مرتبه این را خوانده بعدا دعا بکند الله رب العزت دعای انسان مسلمان را و دربار خود قبول میکند. این کدام دعا است؟ این دعا است: سبحان الذي في السماء عرشه، سبحان الذي في الأرض موطئه، سبحان الذي في البحر سبيله، سبحان الذي في النار سلطانه، سبحان الذي في الجنة رحمته، سبحان الذي في القبور قضاؤه، سبحان الذي رفع السماء، سبحان الذي وضع الأرض، سبحان الذي في الهواء روحه، سبحان الذي لا ملجأ منه إلا إليه.